اگر داغم، اگر سوزم، اگر آهم، اگر دردم، بر این آتش که می سوزاندم خود هیزم آوردم. خودم تقدیر را تغییر دادم با دعاهایم، زمین خوردم به سختی با تمام ادعاهایم. اگرچه عاشقان در عشق از من ایده میگیرند، ولی چشمان تو راحت مرا نادیده میگیرند. نمیدانم که باز این دو چه چیزی زیر سر دارند. به چشمانت بگو دست از سر دنیام بردارم. من از این آسمان تیره بارانی نمیخواهم، برای زندگی عشق فراوانی نمیخواهم. سرم با زندگی گرم است، اگر این زندگی باشد. اگر این روزهای سرد غمگین زندگی باشد، چرا شرحی به معنای فراموشی نمی بینم؟ تنم محتاج آغوش است و آغوشی نمی بینم. چرا اینقدر دلتنگم؟ چرا اینقدر دلگیرم؟ چرا من زنده ام بی تو؟ چرا آخر نمی میرم؟ چرا؟ شاید دلیل کوچک بی منطقی دارم. اگرچه عاقلم، همواره عقل عاشقی دارم. پس از شبهای تلخ بی کسی صبح سپیدی هست. مرا در اوج ناامید بودنها امیدی هست. امیدی هست و میگویم اگر شاید، فقط شاید، اگر دنیا شود زیر و زبر، شاید، فقط شاید، تو هم شاید مرا در یاد می‌آری به دشواری و از من خاطرات مبهمی داری به دشواری. تو شاید عاشقم هستی و مغروری، نمیگویی. تو مغروری که از دلتنگی و دوری نمیگویی. تو هم دلتنگی و هم بیقراری در خیالاتم. تو من را دوست داری، عاشق این احتمالاتم. نمیگویم که چشمانت فقط دنبال من باشد، ولی ای کاش میشد دستهایت مال من باشد. پس از دست تو دست دیگری هرگز نمیگیرم، که مردم زنده از عشقند و من با عشق میمیرم. اگرچه من به یادت هستم و همواره میمانم، ولیکن تو مرا از یاد خواهی بود، میدانم.